چطورید بچه ها؟ درود بر شما. اومدیم با تجربه من از ومپیر هانتر دی 2000 بلاد لاست که یک تجربه عجیب غریبی بود. سر ومپیر هانتر دی 1985 گفتم اون زیبایی رو شاید یک سری جاها کلا کپچر نکنه اون، ولی اینجا شاید صرفا دقیق همون نباشه. جذابیت های خودش رو هم داره، حتی اگر اون حسه به خصوصی که آرت مانگا یا کلا طراحی های آمانو میده همون نباشه، کاری که این اثر میکنه جای خودش پرستیدنیه. کاری که هر آرتیست سر جای خودش کرده و تاثیر هر شخص از کارگردان تا بک‌گراند آرتیست باعث میشه تا به همین امروز هم به این اثر اشاره بشه که خب وای نات. عمیقا بهتون پیشنهاد میکنم برید ویدیو ومپیر هانتر 1985 هم ببینید، بعد سراغ این ویدیو بیاید، به خاطر اینکه جامپ مستقیم عملا این ویدیو و همونقدر که اونور آدم حس نمیکنه چی داره میبینه یا چه زیبایی داره چه تأثیری داره، اینجا جوری کپچر میشه که عشق میکنید. نه تنها عشق میکنید بلکه میبینید بعد تمام شدن اثر بیل دستتونه و زمین رو دارید شخم میزنید برای کانتنت بیشتر از ومپیر هانتر دی. و هولی شد یک سری انیمه قدیمی که باجت بیشتری دارن چه چیزی در آوردن که تا 50 سال دیگه هم به یاد میمونه. هیپنوتایز کننده است اصلا. همه جزئیات خیلی درست در اومدن. و البته یک چیزی که نیازه تو پرانتز بگم اینه که اون موقع خب بحث اینه، تجربه اول من از ومپیر هانتر دی، اون موقع این شکل تعریف کردن مخاطب‌ها از اثر و اونطوری که اشتباه مسیر میچینن برات یا بد تعریف میکنن باعث شده بود خیلی از اون ساید قضیه عصبی باشم. و گذشته از اون موقع خب دیگه کاملا بیخیال یک سری چیزا شدم، هرچند یک سری جاها تجربه‌ام رو تحت تاثیر قرار داد. تا الان چیزایی که یادم میاد اینطوری شده و مثلا اون تجربه تحت تاثیر قرار گرفته، چه از طرف مخاطب‌ها چه یک سری محتواهای دیگه. توی زمستون به خصوص یکی آکیرا بوده، یکی ومپیر هانتر دی و تاکسی درایور که خب چی بگم دیگه. هنوزم که هنوزه با گذر این همه زمان دوست ندارم درگیرشم با یک سری کسایی که حول محور این اثر هستن و شکلی که با کمک این اثر در برابر یا کنار چیزایی وای میستن که تو مخ میره، اصلا هر چی باشه، نه فقط ومپیر هانتر. حتی اون موقع با برزک خیلی مثال زده بودم که اونم خیلی دوست دارم، ولی بعضن یک سری مثلا مخاطب‌ها واقعا گند میزنن به هر تصویری که از اون چیز هست. و ببینید خیلی اعصابم خورد بود، یعنی چون حس می‌کردم یک تجربه جادویی رو از دست دادم. اینطوری نبودم که چون اعصابم خورده فکر کنم مثلا با یه آشغال طرفم، چون یادم مثلا یه جاهایی شده که اعصابم خورد بوده، بعد مثلا داشتم میرفتم فاینال فانتزی 7 بازی کنم با کاراکتر یوفی، اینطوری بودم که کاراکترش تو مخم میرفت و 5 دقیقه 10 دقیقه بیشتر طول نکشید تا بفهمم چه خبره و سریع خودمو کشوندم بیرون از اون حالتی که توش قرار داشتم. من سعی میکنم کلا توی یک سری مطالعه به خصوص سراغ اثرها نرم، اتفاقا یک حالت خنثایی داشته باشم و تجربه‌مو کلا خراب نکنم. و کلا اینطوری هستم که آقا من خسته باشم واسه وقت گذروندن و یک سری حرکت‌ها سراغ تجربه اثرها نمیرم، ولی تو هر حالتی خب یک سری جاها تاثیر میذاشت. یعنی اون ذهن احمق من درگیر اون چیزای الکی بود که ول نمی‌کرد، ولی با اینکه یک سری برچسب‌ها خورده بود و حالا مثلا اون بار اول یک جوری شد، دوباره که دیدم اثر انقدر کارشو درست انجام میده که نه تنها باز دوباره میگیرتتون، یه شکل دیگه‌ای اون تجربه رو در میاره. نمیدونم تا حالا همچین حالتی داشتید یا نه، ولی دیدید به نسبت یک اثری گارد دارید خوشتون نمیاد، هر چقدر خوشتون نمیومده وقتی یهو لذت میبرید انگار تو یک سطح و لول خیلی بیشتری دارید از اون چیز لذت میبرید، 2 برابر اونقدری که بدتون میومده حالا خوشتون میاد و چقدر دوست دارید اون چیز رو و هر لحظه خوشحالید و ناراحتید همزمان از اینکه چرا من بار اول اینطوری فکر میکردم، این چه چیز جادوییه. من گاردی نسبت به اثر نداشتم، خب من میدونستم با چی طرفم، میگم سرسری راجبش میدونستم، مانگا رو دیده بودم و آرتامانا رو هم که دوست دارم خب و باهاش درگیرم، ولی ول نمیکرد، ذهنم ول نمیکرد و بار دوم که دیدم اصلا اوه مای گاد. و حالا خلاف 1985 اثر انقدر خوب در اومده که به هر جزئیات ریزی میشه بیشتر توجه کرد و بیشتر ازش لذت برد. یعنی یه موقع‌هایی به شکل کمیکالی واسم بامزه است که چه چیزای عجیب و غریبی باعث میشه که تجربه ما خراب بشه، بهتر بشه، از چه چیزی لذت ببریم یا نبریم. ولی جدای از همه اون چیزا که شخصیه، اثر آقا اصلا فوق‌العاده است، حرف نداره. کامپوزیشن، کارگردانی، دیتیل، ادیتینگ، فریم به فریم، تمام چیزایی که تو اثر قرار میگیره تنه عالمو مرمور میکنه. هر تصمیم یک فضای 3 دایمنشنال میسازه که ما هم توش قرار میگیریم و هیپنوتایز کننده است. چند تا چیز داره که حالت تروپ داشته باشه و پیش خود بگی کلیشه‌ایه، ولی ظرافت پشتش و با دقت استفاده کردن از چیزها نه از صرف نیاز کل کارو در میاره. یک فضای آخر و زمان
طولانی فیوچریستیکی که کسلوانیا رو با ویچر و بلادبورن و چه بدونم گوستینشل و نینجا اسکرول انگار ترکیب کرده و از همه اینا یه چیز گاتیک ومپری فوق‌العاده بهت میده. گدم چی تو. و انقدر دوست داشتم که ناراحت میشدم راجع به این قضیه صحبت نکنم، حتی اصلا انقدر عصبی بودم که باز ناراحت میشدم راجع به این قضیه صحبت نکنم. ناراحت کننده است، چون آزاردهنده است که به خاطر اینکه یک سری توانایی تعریف کردن یا یک سری چیزهای به خصوص رو ندارن، حالا نمیگم به خصوص تعریف کردن، گند میزنن به تجربه‌ای که برای شما میتونه اینقدر مهم و لذت بخش باشه و اینقدر دوست داشتنی و اینقدر درگیر کننده. خیلی چیزای بیشتری هستش که بخوام راجع به اثر شرح بدم و اصلا با یه حس متفاوتی باید تعریفشون کنی. یعنی مثلا یه جا داره اینطوری که تو یک آرچری رو میبینی، این تو کارش خیلی حرفه‌ای، همه رو داره میزنه، بعد یه تیر میزنه و یه صدا اسب میشنوه، این تیر از بین اون جسدها و قبرها داره رد میشه و دیو با دستش تیر رو میگیره و جلوی ماه اصلا oh my god dude oh my god this shit is too beautiful. I can't take it. زیادی برای چشمان من خوبه و چیزی جز تعریف ازش ندارم و چیزی جز زدن ازش ندارم به نسبت مخاطب‌ها، مثلا نه به نسبت اثر. یعنی اگه بخوام بزنم مخاطبا رو با شلاق میزنم که این چه وضع تعریف کردن از اثره، این چه شکل از پورتری کردن ومپایر هانتر دیه. توی یک میشن کسلوانیا قرار میگیرم و با شلاق‌هایی که میتونم بزنم اینجوری هم که برو ومپایر هانتر دی ببین، زود باش پسر. من همه جورش رو دوست دارم بابا، من همه جورش رو دوست دارم. ومپایری که میخواد ترسناک باشه با اون چه میدونم اپروچی که اثرهای قدیمی نسبت به این قضیه داشتن، چیزای کسلوانیا توری آلوکاردی که مثلا the most beautiful creature in the world. ولی میخواستم در نهایت یه ویدیو از ومپایر هانتر دی 2000 درست کنم، چنل خالی نباشه از ومپایر هانتر دی، حداقل یک چیزی ازش باشه. قطعا چیزی که بیخیالش نخواهم شد و بعدم بازم راجع بهش صحبت خواهم کرد. خیلی هیوی اسپویلر تر، خیلی جزئی تر، ولی خب این که من با چه حسی هر سکانس رو شرح بدم، منم دقیقا میتونم همون اشتباهو بکنم که یک مسیر ذهنی، یک شکل تجربه‌ای رو براتون تعریف کنم که شاید برید اثر رو ببینید و لذت ببرید ها، ولی اگه چشم بسته سراغش برید یک چیز جادویی تر و یونیک تری رو براتون داشته باشه که من به اشتباه ازتون گرفته باشم. من نمیخوام این کارو بکنم. بعداً بازم در رابطه با ومپایر هانتر دی حتما کانتنت خواهیم داشت. نظر شما راجع به اثر چی بود؟ شما چقدر دوست داشتید؟ شما ایرادهایی داشتید که از اثر بگیرید یا نه؟ برای شما اون تجربه چه شکلی تعریف شده؟ حالا اگه مثلا به خصوص با ومپایر هانتر دی نبوده، شده با اثر دیگه تجربتون این شکلی بشه که مثلا اوکی بار اول اصلا خودم هم کار نداشتم، شکلی که واسه این اثر تعریف کرده بودن یه پیش‌فرض ذهنی، یک مسیری چیده بود که یک سری جا خراب کرده بود و بعد دوباره می‌دیدم تا همه چی درست بشه. همین، چیز دیگه ای نمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. امیدوارم من کمکاری نکرده باشم، به خاطر اینکه خیلی جدی حس می‌کنم ویدیو رو من شروع نکردم، حس می‌کنم هنوز راجع به هیچ چی صحبت نکردم. یعنی از انیمیشن باشه، همون گفتم کامپوزیشن، صرفا اسمشو بیاری که کافی نیست. خب خیلی اثرها هستن که الان ملت میان میگن آقا این اثر از این 10 تا کتاب الهام گرفته. خب چون از این 10 تا کتاب الهام گرفته، اون 10 تا کتاب خیلی خفنن، الان خفنه؟ نه خفن نیست. شکل اجرا همه چیش رو باید ببینی چطوری کنار هم گذاشته، چی بهش اضافه کرده، چطور اون تصویر رو پورتری کرده که زیبا باشه. چیز دیگه نمیمونه. نظر شما چی؟ و شب روزگار خوش.